در این قسمت از برنامه یادی می‌کنیم از پرویز اسلامپور، یکی از چهره‌های برجسته شعر دیگر و از جمله پدید آورندگان بیانیه شعر حجم که چندی پیش در پاریس درگذشت. از اونجایی که اسلامپور شاعر گوشه‌گیر بود، پیکر بیجانش بعد از 3 روز بیخبری در آپارتمانش پیدا شد. بعد از درگذشت پرویز اسلامپور در اینترنت دنبال شعرها و صحبتاش گشتم، اما چیزی پیدا نکردم. فقط خبر فوتش بود و تک و توک صحبتهایی از شاعران هم نسلش شده بود، تا اینکه شبنم آذر رو پیدا کردم، نویسنده، شاعر و از بستگان پرویز اسلامپور، و قاعدتاً اولین سوالم ازش این بود که چرا پرویز اسلامپور تا این حد گوشه‌گیر بود. سلام خانم دهخان عزیز و ممنون از وقتی که برای این برنامه گذاشتید. در پاسخ به سوال شما درباره اینکه چرا آقای اسلامپور انقدر گوشه‌گیر بودن، من اجازه بدین اول یه تسلیت بگم به جامعه ادبی برای فوت آقای اسلامپور. ایشون شاعر بسیار با ارزشی بودن که ما از دستشون دادیم و شاید خیلی از کوتاهی‌ها از ما بوده و از جامعه ادبی بوده و نسل جوانتر بوده که اونطور که باید به شعر آقای اسلامپور نپرداختند و این واقعا باعث تأسفه. درباره گوشه‌گیری آقای اسلامپور باید بگم که بعد از در واقع این یه خصوصیت شاعران شعر دیگر بود. 5-6 شاعری که در واقع شعر دیگر رو بنیانگذاری کردن و من از همین ابتدا تاکید میکنم که شعر دیگر رو با شعر حجم اشتباه نگیریم، چون کاملا دو فضای شعری متفاوت بود و شعر حجم بعد از شعر دیگر و متأثر از شعر دیگر اتفاق افتاد. شاعران شعر دیگر شاعرانی بودند که همشون مسیر زندگیشون در انزوای کامل پیش رفت، در دوره کوتاهی درخشیدن و هیچ علاقه‌ای به ارائه مانیفست نداشتند، هیچ علاقه‌ای به شهرت نداشتند و به همین دلیل هم واقعا این شاعران همشون در شعر حل شدن. پرویز اسلامپور هم کسی بود که تمام زندگیش رو برای شعر گذاشت و بعد هم در شعر حل شد. چیزی که درباره خصوصیات اخلاقی اسلامپور میتونم بگم اینه که ایشون بسیار آدم آرام، مهربان و شوخ طبعی بودند و البته بسیار منزوی، به طوری که در این مدت کوتاهی که من بعد از فوتشون حدود 10 روز تونستم که همراه دخترشون باشم برای انجام کارهای تدفین ایشون و همینطور برای در واقع جمع‌آوری آثار ایشون. میتونم بگم که توی گوشی تلفن موبایل آقای اسلامپور فقط 12 تا شماره تلفن بود که من با چند نفر از اونها تماس گرفتم و چند نفرشون گفتن که سال‌هاست حتی با آقای اسلامپور هیچ دیالوگی نداشتن. بنابراین جهان ارتباطی آقای اسلامپور تنها به دخترشون و به 2-3 دوست ختم میشد. علت این هم شاید یک دلتنگی و یک غم عمیقی بود که نسبت به ایران داشتن. بعد از انقلاب ایشون ایران رو ترک میکنن و تصمیم میگیرن که در فرانسه زندگی کنن و در اونجا با خانمی آشنا میشن. یعنی در واقع ازدواج دومیشون با خانم فرانسوی به نام آن بود که رابطه بسیار منحصر به فرد و عاشقانه‌ای با هم داشتن و تا سالهایی که آن زنده بود آقای اسلامپور خیلی در کار شعر به طور خیلی جدی همچنان کار میکردن و با همکاری آن و یک دوست ناشر فرانسویشون کارهای زیادی رو هم به فرانسه ترجمه کردن، اما هیچ اثری رو نه در ایران و نه در فرانسه منتشر نکردن. اما آیا کسی سعی کرد به سراغش بره و ازش در مورد شعرهای چاپ شده و احیانا آثار منتشر نشده سوال کنه؟ اسلامپور قبل از فوتشون بسیار مایل بودن که درباره این 30-40 سال سکوتی که داشتن صحبت کنن، ولی این تمایل حالت سینوسی درشون داشت، یعنی دائم خودشون ابراز علاقه میکردن که حرف بزنن ولی بعد وقتی که پای صحبت قرار میگرفتن قرار رو به هم میزدن. خانم جلالی در واقع خواهرزاده ایشون که ایشون هم در رشته ادبیات تحصیل کردن و علاقه‌مند به شعر آقای اسلامپور هستن و ایشون هم مقیم پاریس هستن، بارها تلاش کردن که با آقای اسلامپور قرار بذارن و اعتماد ایشون رو جلب بکنن برای اینکه بتونن با هم درباره این سالها صحبت کنن و درباره شعر خودشون و اینکه اصلا فضای شعر ایران رو و فضایی که جاری هستن رو چطور میبینن و سوالات بیشماری که وجود داشت. ایشون بارها این قرار رو میذاشتن و بعد وقتی که میومدن سر قرار بعد 5 دقیقه میگفتن نه من باید برم، نمیتونم حرف بزنم و نمیخوام. به هر حال دائم یک انکار درشون بود، یک نوع انکار هر نوع ارتباطی
که این حالا شاید واقعا به خصوصیات شخصی ایشون هم برمیگشت و یک بیمیلی کامل به حس به شهرت، بیمیلی کامل به داشتن یک سری طرفدارانی و خصوصیتی که ما شاید تقریبا میتونم بگم دیگه در فضای ادبی ایران وجود نداره و ما دیگه نداریم و همین اسلامپور رو بسیار منحصر به فرد میکنه. از شبنم آذر که خودش شاعره و سالهاست در عرصه ادبیات مشغوله خواستم برامون بگه ویژگی اشعار پرویز اسلامپور چیه و چه لحاظ اهمیت داره؟ معماری موسیقی در شعر آقای اسلامپور بسیار منحصر به فرد هست و معماری کلام و زبان بسیار شسته رفته که در شعر ایشون هست. شعرها بسیار کوتاه هستن، غالبا کمتر از 1 صفحه و حتی نیم صفحه، اما با 3 کلمه ایشون چیدمانی میکنند که و تصویری به دست میدن که شاید خیلی از شاعران تلاش میکنن در چند صفحه این کار رو بکنن. من یکی از نمونه شعرها رو برای شما میخونم. میدوی اگر بخواهی بدوی، اما با پاهای کوتاه تر. میدوی آنقدر که میدان تو دل کوچک تو بشود. اما چرا اسلامپور ایران رو ترک کرد و آیا هیچ وقت خواست برگرده یا نه؟ پاسخ رو میشنویم از شبنم آذر. علت خروج آقای اسلامپور از ایران این بود که قبل از انقلاب بسیار فعالیت‌های فرهنگی وسیع بین ایران و فرانسه داشتن و در واقعشون مسئولیتی در خانه فرهنگ ایران در فرانسه داشتن که متاسفانه بعد از انقلاب تمام فعالیت‌های فرهنگیشون متوقف شد و ایشون در نهایت تصمیم گرفتن که در فرانسه زندگی کنن و به ایران برنگردن. البته در سال فکر میکنم که اگر تو یادداشت‌ها درست یادم باشه سال 2004 اینها بود که من توی یک نامه از دستخطایشون دیدم که برای خواهرشون نامه‌ای نوشته بودن مبنی بر اینکه تصمیم گرفتن که برگردن ایران و خانواده رو ببینن، که باز به خاطر همون روحیه خاص و عجیب خودشون که دائم تغییر تصمیم داشتن، حتی همه کارها رو هم کرده بودن برای اینکه برگردن ایران و سفارت فکر میکنم که برای سفارت اینا اقدام کرده بودن و اینا، ولی باز در نهایت منصرف میشن و اونجا میمونن و به ایران بر نمیگردن. هرچند پرویز اسلامپور از چاپ آثارش تفره میرفت، اما بنا به گفته خانم آذر مرتب ترجمه میکرد و مینوشت. از او سوال کردم آیا قصد دارن آثار منتشر نشده اسلامپور رو در اختیار علاقمندان قرار بدن یا نه؟ به خواست خود ایشون ما این مجموعه ها رو آماده میکنیم و بر اساس تاریخ، یعنی بعد از سال 1349 که آخرین مجموعه شعرشون منتشر شده، فایل ها به ترتیب تاریخی آماده میشه و کتاب ها همونطور که خودشون در واقع آماده کردن به همون شکل منتشر خواهد شد. از جمله کتاب هایی که از ایشون هست مجموعه هست به نام طبقات جنون، مجموعه دیگری هست به نام فرشته پیشترها، مجموعه دیگری هست به نام جواهر تاریک و 4-5 مجموعه شعر دیگه. تا الان به این جنبندی رسیدیم که این کتاب ها رو در واقع به همین شکل منتشر کنیم و بقیه آثار ایشون که به شکل کتاب در نیومده و در واقع شعرهای پراکنده است، بعد از مقایسه ها و بازبینی ها و کارهایی که بعدش انجام بشه در یک کلیاتی به نام یادداشت ها، مصاحبه ها و پراکنده نویسی ها و همه اینها در مجموعه دیگه منتشر بشه. فعلا تصمیمی که تا این لحظه گرفتیم اینه که به دلیل محدودیت هایی که در چاپ و نشر در ایران وجود داره و متاسفانه این فضای ممیزی شدیدی که در ایران جاری هست، فعلا مجموعه ها رو خارج از کشور منتشر میکنیم و بعد برای انتشار اون در داخل کشور هم اقدام خواهیم کرد. خیلی مایل هستم که یکی از شعرهای آقای اسلامپور رو بخونم الان، به دلیل اینکه فکر میکنم این شعر دقیقاً یک گفتگو با مخاطبان هست. عشق بگذار بیاید سنگ را دریا، می ساید ابر به خانه سایه، می کند بعد سر کوه ها دست می گذارد. جز مرگ چه در دل دارد این پرنده که نشسته سر کوه هم که باشد، زیر سایه ابر است که ایستاده. بگذار پس مرگ این صدایی باشد از خطاب من در گلوی جهان.